در ادامه بررسی مفاهیمی که در هنر معاصر کاربرد داره، یه مفهوم دیگه ای رو امروز درباره‌اش صحبت می‌کنیم، مفهوم آنتی فرم که اواخر دهه 60 توسط رابرت موریس مطرح میشه و یک واکنشی بر علیه اصولیه که مینیمالیست ها طرح کرده بودن. خب رابرت موریس خودش یکی از سرشناس هاست در جریان مینیمالیسم و توی این بحث آنتی فرم ایده‌ای که مطرح میکنه تأکید روی فرایند به جای فراورده، تأکید روی شانس به جای برنامه‌ریزی دقیق و قطعی و خیلی سرسختانه، و همچنین تأکید روی اون خاصیت مادی مواده. اگر بخوایم ویژگی‌های این آنتی فرم رو بررسی بکنیم، میشه به 4 تا ویژگی مشخص اشاره کرد. یکی این که آنتی فرم به دنبال رد ساختارهای از پیش تعیین شده است و ساختارهای هندسی و دقیق رو در واقع میذاره کنار و به جای اون رفتارهای آزاد و کاملا غیر ساختارمند رو پیش میاره. مواد در کارهای آنتی فرم معمولا به طور طبیعی رها میشن و اجازه میدن که خودشون کم کم شروع کنن به شکل گرفتن. موریس از مواد نرمی مثل نمد، لاستیک، فیبرهای شیشه‌ای استفاده میکرد که بعد از اینکه اینها در فضا قرار میگیرن بدون کنترل مستقیم در واقع در فضا آرایش خودشون رو یا نظم خودشون رو پیدا میکنن. سومین فاکتوری که میشه بهش اشاره کرد این فرایند محوری به جای فراورده محوریه یا اولویت فرایند بر فراورده. مینیمالیستا و خب خیلی از جنبش‌های دیگه طبیعتاً تاکیدشون خیلی مشخصا روی خود اثره و روی نتیجه بصری مشخص اون اثره، اما موریس در واقع با آنتی فرم تاکید میکنه بر چگونگی شکلگیری یک اثر. یعنی آنتی فرم یه جور مقدمه است برای پروسس آرت. در مینیمالیسم اثر هنری معمولاً به عنوان یک شیء خودبسنده تلقی میشه. توی آنتی فرم دقیقاً برعکس این خودبسندگی، هنر یا اثر هنری میاد در تعامل با فضا شرایط معناداری خودش رو کم کم پیدا میکنه و شکل میگیره و ماهیتش هم ثابت نیست دیگه طبیعتاً، چون دائما در معرض رخدادهایی قرار میگیره که اینا امکان تغییر دارن، امکان تأثیرگذاری دارن روی اون ماده و طبیعتاً این میتونه دائما ماهیتش تغییر پیدا بکنه. خب از کارهای خیلی مهم آنتی فرم موریس میشه به چیدمان‌های نمد اشاره کرد. دارید میبینید فلت پیسز. موریس توی این مجموعه تکه‌های نمد رو میبره و اونا رو به شکل کاملا تصادفی تا خورده و رها شده روی زمین قرار میده بدون اینکه در واقع شکل از پیش تعیین شده براشون در نظر بگیره. یا فرم‌های نرم که از لاستیک و فیبر شیشه‌ای استفاده میکنه و اجازه میده که مواد بدون دخالت‌های مستقیم فرم خودشون رو پیدا بکنن. آنتی فرم به عنوان یک مفهوم بسیار مؤثر در واقع در جریان‌های بعدی توی هنرهای پست مدرن مسیر رو برای جنبش‌های متعددی مثل لند آرت، مثل پروسس آرت، مثل پست مینیمالیسم هموار میکنه. تأکیدی که آنتی فرم روی مفاهیمی مثل بی‌ساختاری یا رویکردی که به ماده داره روی هنرمندایی مثل اوا هست، مثل بروس نیومن تأثیرات گسترده‌ای میذاره. خب به طور کلی میشه گفت که آنتی فرم میاد مینیمالیست رو یک جورایی به چالش میکشه و مفاهیمی مثل شانس، مثل طبیعت یک ماده، مثل تاثیرگذاری پویای فضا، این دست مفاهیم رو همه به اتفاق ربط داره، اینها رو در واقع به مرکز توجه میاره. خب تا بعد.